به نام خالق هستی. کائنات هوای شما را دارد. فصل 10. شما با کائنات همسو هستید. همراه با دوست و آموزگارم دیپاک به مدت 1 هفته در دوره آموزشی شرکت کردیم. دیپاک از ما خواست که گروه‌های 2 نفره تشکیل دهیم و از یکدیگر سوالاتی بپرسیم. یار مقابل من خانم جوانی به نام السا بود. در طول تمرین نفر اول میبایست سوالی را چندین بار به صورت زمزمه‌وار در گوش نفر دوم تکرار میکرد و نفر دوم هم میبایست با اولین جوابی که به ذهنش میرسید پاسخ او را میداد. ما تمرین خود را با سوال تو کی هستی شروع کردیم. السا خیلی آهسته این سوال را در گوش من زمزمه می کرد. تو کی هستی؟ اولین پاسخ من این بود: من گابریل برینستین هستم. او 2 مرتبه پرسید تو کی هستی و من دوباره جواب دادم من گبی هستم. السا چند بار دیگر هم این سوال را تکرار و من هر بار با جوابهایی که توصیف از خودم، شخصیتم و دیدگاهم نسبت به آن در دنیا بود به او پاسخ دادم. بعد السا به سراغ سوال دوم رفت. چی میخوای؟ من گفتم دلم غذا میخواد. ادامه داد چی میخوای؟ جواب دادم دلم میخواد چرت بزنم. این سوال و جواب احمقانه ادامه پیدا کرد. چی میخوای؟ میخوام 1 شب کامل بخوابم. چی میخوای؟ قهوه. چی میخوای؟ گفتم که میخوام چرت بزنم. بعد از چند بار سوال و جواب تمرین را تمام کرده و به جای خود بازگشتیم. یادم هست که بعد از پایان تمرین احساس بسیار بدی داشتم. با خودم فکر کردم من در یک دوره معنوی هستم، اما تنها چیزی که به ذهنم میرسد این است که کی میتوانم غذا بخورم. خیلی وقت نداشتم که به خاطر عملکرد ضعفم در طول تمرین تأسف بخورم، چون دیپاک بلافاصله ما را برای انجام مدیتیشن گروهی فرستاد. او از ما خواست که مانترایی را تکرار کنیم و خودمان را از هر گونه تعلقی که نسبت به تمرینات قبلی داریم رها کنیم. در عرض چند دقیقه من احساس آرامش کردم. بعد وارد فضای آرام در میان افکارم شدم، جایی که هیچ چیز اهمیتی نداشت، جایی که احساس آرامش می کردم. من در آن سکون به آرامش رسیدم و خودم را از بند تمام ادعاهایم رها کردم. در آن لحظه من با کائنات همسو بودم. ناگهان صدای درونم بلند شد و گفت من با کائنات همسو هستم و میخواهم به ضمیر خودآگاه خود نزدیک شوم. آنقدر با انرژی کائنات همسو شده بودم که ذات حقیقی خودم را به یاد بیاورم. من مدیتیشن را تمام کردم. بعد به خاطر آوردم که با کائنات همسو هستم و میخواهم که به آن حقیقت نزدیکتر شوم. این واکنش غیر ارادی مرا به گریه واداشت. در حضور حقیقت تمام ترس ها ناپدید شدند، تمام جدایی ها از بین رفتند و تمام قضاوت ها برطرف شدند و در آن لحظه من به آزادی رسیدم. چند روز بعد در همان هفته فرصتی فراهم شد تا در طول آموزش به طور خصوصی با دیپاک گفتگو کنم. با او درباره همه کاوشات معنوی که داشتم، تمام مسیرهایی که انتخاب کرده بودم و تمام حقایقی که به آنها اعتقاد داشتم صحبت کردم. از او پرسیدم ایرادی نداره که من از کتاب دوره‌ای در معجزات، یوگای کندلینی، جان آف گاد و نظام‌های فکری دیگه پیروی کردم؟ مشکلی نداره که من صرفاً به یک مسیر خاص پایبند نبودم؟ او در جواب پاسخ داد البته که ایرادی نداره. تو باید برای نزدیک شدن به آگاهی و هوشیاری هر کاری که لازمه انجام بدی.
دیپاک درست می گفت. ما باید برای نزدیک شدن به آگاهی هر کاری که لازم است انجام دهیم و هر یک از ما برای انجام این کار شیوه خاص خود را داریم. هر یک از تمرین‌های این کتاب راهنمای خوبی است که شما را به آگاهی نزدیکتر کرده و ذات حقیقیتان را به شما یادآوری می کند. شما همان انرژی پرمهر کائنات هستید. این حقیقت می تواند ما را درست در زمانی که اصلا انتظارش را نداریم، زمانی که روی تشکچه مدیتیشن نشسته ایم و یا لحظه‌ای که تصمیم می گیریم از قضاوت رها شده و آن را ببخشیم غافلگیر کند. بهتر نیست اگر آن اتصال را بیشتر احساس کنیم؟ اتصال ما به عشق همانند زمزمه است در میان افکار آشفته و پرهیاهوی ذهن. ترس و جدایی الگوهای غلطی هستند که باید هر لحظه متوقف شوند. ما باید این الگوها را از طریق دعا و مراقبه به طور کامل تغییر داده و بیشتر به عشق تکیه کنیم تا ترس. عشق در ما به امری بدیهی تبدیل می شود و ما قادریم که انرژی و افکارمان را به سرعت تغییر داده و به سمت حقیقتمان بازگردیم. این کتاب برای رها کردن زشتی‌های دنیا و یادآوری حقیقت عشق مسیری به شما ارائه داده است. مسیر پیش روی خود را قضاوت نکنید. سعی نکنید کامل باشید. تنها روی تعهد خود به هماهنگی با ارتعاش کائنات متمرکز بمانید. درسی از کائنات. شما با کائنات همسو هستید. راه شناخت حقیقت این است که اجازه دهیم آوای عشق در افکار ما طنین انداز شود. حتی زمانی که ذهنتان به سمت ترس منحرف شده که چنین اتفاقی در طول روز کاملا بدیهی است و متوجه شدید تصمیم اشتباهی گرفته اید، به صدای عشق گوش بسپارید. افکار ترسناکی که در ذهنتان پرسه میزنند را دیگر تحمل نکنید و عشق را به اولویت زندگی خود مبدل نمایید. با خودتان فکر کنید که اگر در طول روز به طور کامل به عشق پایبند می بودید، زندگیتان چه فرقی می کرد؟ تصور کنید وقتی که صبح از خواب بیدار می شوید، به جای گوش دادن به اخبار، مصرف کافئین و سر زدن به تلفن همراهتان، روز خود را با عبادت، دعا و مدیتیشن آغاز کنید. آموزگارم ماریان میگوید زمانی که ما لحظاتی را بی دغدغه سپری می کنیم، زندگیمان تغییر خواهد کرد، چرا که سیستم عصبیمان تغییر پیدا کرده است. هماهنگی با عشق کائنات سطح استرس ما را کاهش می دهد. سلول های بدنمان را احیا می کند و انرژی من را سازماندهی می نماید. ارتباط آگاهانه با عشق الگوی ترس را متوقف کرده و ما را به سمت ذات حقیقیمان باز می گرداند. اگرچه ممکن است این کتاب شامل درس‌های زیادی باشد، اما در حقیقت تنها یک درس وجود دارد و آن هم این است که عشق را انتخاب کنید. هر تمرین شما را به این درس نزدیکتر می کند. هر دعا، مدیتیشن و تمرین کمک می کند تا شما تمرکز خود را از جدایی با عشق کائنات منحرف کنید. دوره‌ای در معجزات می گوید ترس هیچگاه به ذهنی که خودش را به عشق متصل کرده است راه پیدا نمی کند. هرگاه شما تمرکزتان را به سمت عشق تغییر دهید، احساس جدایی را از یاد برده و دوباره با عشق هماهنگ می شوید. وقتی شما با عشق کائنات هماهنگ هستید، آرامشتان مختل نمی شود و هیچ فرد، موقعیت یا شرایطی نمی تواند آرامش ذهنتان را به هم بزند. درک این مفهوم کار راحتی نیست، چون ما عمیقاً به ترس و جدایی باور داریم.
ما باور داریم که آسیب پذیر هستیم و از خودمان به هر قیمتی محافظت می کنیم. ذهن ما هیچگاه آسیب نمی بیند، چرا که ما قادریم در هر لحظه عشق را انتخاب کنیم. هرچه ما به عشق پایبندتر باشیم، ایمانمان به عشق هم بیشتر می شود. من از حرفهایی که میزنم اطمینان دارم. من زندگیم را وقف رهایی از ترس و ادراک جدایی طلب خود کرده‌ام. هر روز تکالیف تازه‌ای در مسیر من قرار می‌گیرد که با کمک دعا و نیایش مرا به آگاهی نزدیکتر می‌کند. حتی اکنون که این کلمات را می‌نویسم در حال تقویت ایمان خود هستم. همه ما با یکدیگر مرتبط هستیم، چرا که درد و درمان ما یکی است. مشکل ما این است که به سمت ترس منحرف می شویم. باور می کنیم که در این دنیا از یکدیگر جدا هستیم و در معرض خطر قرار داریم. راه حل مشکل ما نیز همانند مشکل ما یکسانند. راه حل ما در بخش تصمیم گیرنده ذهنمان قرار دارد که همان عشق را انتخاب می کند. مهم نیست که در کجای سفر معنویت خود قرار دارید، چه یک فرد حرفه‌ای باشید چه یک خواننده تازه کار. شما می توانید همین حالا این حقیقت را بپذیرید. شما با عشق کائنات یکی هستید. مسیر معنوی که در آن قرار داریم ما را به بینش معنوی میرساند و همین جاست که ما از ایمان خود به ادراک این دنیا دست میکشیم تا به جای ضعف قدرت، به جای جدایی یکی بودن و به جای ترس عشق را ببینیم. شاید در ابتدای این کتاب صدای عشق دور به نظر می رسید و شنیدنش دشوارتر بود، اما هرچه اتکای شما به عشق بیشتر باشد با بینش عمیق‌تری می نگرید، با صدای عشق می شنوید و شادتر و رهاتر زندگی می کنید. رها شدن از جدایی و پذیرش یکی بودن با کائنات نیز به همین معناست. به رشته درآوردن لحظات اتصال حقیقی به ما کمک می کند که دنیا را به جای ترس از منظر عشق بنگریم. حتی زمانی که شرایط زندگی آرامش ما را برهم می‌زنند، ما این توانایی را داریم که خیلی سریع به سمت عشق بازگردیم. اکنون زمان آن رسیده صدای حقیقت را بالا برده و صدای ترس و جدایی را پایین بیاوریم. پس انتخاب کنید خودتان را به طور کامل در برابر ذات معنوی، هدف، احساس و اتصال عمیق به کائنات تسلیم کنید تا به این جای کتاب برای پذیرش اتصال حقیقیتان آماده شده اید. حال به سراغ گام هایی می رویم که جهت عمیق تر ساختن ایمان شما به یکی بودن با کائنات طراحی شده اند. گام اول، دعا برای حقیقت. دعا راه رسیدن به عشق است. این دعا همانند واسطه‌ای میان احساس جدایی و حقیقت عمل می کند. از این دعا به عنوان راهنمایی نامرئی جهت بازگشت به مسیر عشق بهره بگیرید و اجازه دهید این کلمات در ذهن شما نفوذ کنند. این دعا را با صدای بلند برای خودتان بخوانید. دعایی برای حقیقت. از انرژی کائنات درخواست می کنم که افکارم را به سمت عشق هدایت کند. من تصورات غلط خود را واگذار کرده و از آنها چشم پوشی می کنم. می دانم که با عشق، آرامش، محبت و کائنات یکی هستم. بعد از این دعا از طریق مدیتیشن زیر دوباره با انرژی عشق به آرامش برسید. گام دوم، مدیتیشن برای اتصال به کائنات.
شما می توانید از طریق این مدیتیشن زیبایی کندلینی قلب خود را برای پذیرش عشق آماده کنید. این مدیتیشن احساسی عمیق و اتصالی فیزیکی با کائنات برقرار می کند. یوگای کندلینی یوگای هوشیاری است. من هم شاگرد و هم آموزگار مکتب کندلینی بودم، چون مدیتیشن ها و تمرین های خیلی سریع مرا به آگاهی می رساند. این مدیتیشن کندلینی انرژی ساکن را به جنبش درآورده و شما را مستقیما به کائنات متصل می کند. حالت بدن در این مدیتیشن قلب شما را برای اتصال مجدد به ذات حقیقیتان و یکی شدن با کائنات آماده می کند. توصیه می کنم این مدیتیشن را با آهنگ هللویا انجام دهید. درخواست کولیپیر از روح مادر زمین. یوگی بهاجین این مراقبه را نخستین بار در 4 جولای سال 1994 تدریس کرد. هدف این مدیتیشن کمک خواستن از روح پرمهر کائنات است. حالت بدن به راحتی و به صورت 4 زانو روی زمین نشسته و گردن و کمر خود را صاف کنید. مدرا حالت دستهای خود را با زاویه 60 درجه از افق بالا ببرید. کف دستها هم مانند دستها در یک زاویه قرار دارند. انگشت‌ها صاف و کنار هم هستند، اما شست آزاد است. مانند تصویر زیر. تجسم: بی حرکت نشسته و شعله ای را در قلب خود تجسم کنید. تنفس: آگاهانه به صورت عمیق و طولانی نفس بکشید. پایان: نفس عمیق بکشید و آن را به مدت 15 ثانیه حبس کنید. نفس خود را بیرون داده و 2 مرتبه نفس عمیقی بکشید. طعم شیرین زندگی را احساس کنید و بعد از 15 ثانیه مکس نفس خود را آزاد کنید. بعد از اینکه مراقبه به پشت دراز بکشید و چند دقیقه استراحت کنید. این حالت ساواسانا نام دارد. معتقدم ساواسانا مهمترین حالت بدن است، چون در آن ما می توانیم به آرامش برسیم. به پشت دراز بکشید و کف دستان خود را به سمت بالا قرار دهید. اجازه دهید تا نور عشق در وجود شما جریان یابد. ممکن است کف دستهای شما به خاطر فعالیت در مدیتیشن گزگز کند. اجازه دهید تا جریان پرمهر انرژی از وجود شما عبور کند و در حالت ساواسانا به آرامش برسید. در این رهایی مطلق سیستم عصبی خود را مجدداً سازماندهی کرده و اتصالتان به عشق را تجدید کنید. گام سوم: حقیقت نام شماست. بعد از چند دقیقه استراحت دوباره هوشیار شوید. مچ و قوزک پاهایتان را به صورت دایره‌وار بچرخانید و آرام بنشینید. در این حالت همچنان اتصالتان با کائنات را احساس کنید. وقتی نشستید نفس عمیق کشیده و با صدای بلند بگویید سات نام. پایان دادن به تمرین با این مانترای کندلینی حقیقت وجود شما را تعیین می کند. سات به معنای حقیقت و نام به معنای نام است. مانترا بدین صورت ترجمه می شود: حقیقت نام من است. این یعنی بدانید شکوه و عظمت کائنات وابسته به این حقیقت است که شما چه کسی هستید. ممکن است پس از این تمرین شما اتصال عمیق‌تری را احساس کنید. حتی اگر برای لحظه‌ای گذرا هم آزادی را حس کردید، بدانید که به آگاهی نزدیکتر شده اید.
یوگی میگوید در جریان مدیتیشن عمیق افکار شیرین من همواره غرق در یاد خدا هستند. اگر این مدیتیشن را بیشتر اوقات انجام دهید ارتباطتان با کائنات بیشتر می شود. ممکن است بخواهید این تمرین را 40 روز پشت سر هم انجام دهید. این مدیتیشن می تواند مسیری مستقیم برای بازگشت شما به ذات معنویتان ارائه دهد. هر زمان که بخواهید می توانید به مانترای ساتنام و یا ترجمه آن حقیقت نام من است رجوع کرده و حقیقت وجود خود را به خاطر آورید. برای اینکه همچنان شاد و رها بمانید باید تا جایی که ممکن است با اتصال حقیقیتان در تعامل باشید. این یادآوری ساده به شما نشان می دهد هرگاه از هماهنگی با کائنات خارج شدید می توانید مانترای ساتنام را تکرار کنید. ارتعاشات این مانترا حقیقت را در زندگیتان متجلی می کند. ارتعاشات سات برگرفته و اتصال شما به کائنات را طلب می کند. نام ارتعاشی زمینی است که تایید می کند شما می توانید انرژی کائنات را به زندگی هر روز خود وارد کنید. حقیقت را در تمام زوایای زندگی خود به نمایش بگذارید تا هر جا که می روید آرامش را با خودتان به همراه ببرید. گام 4: در مسیر تواضع گام بردارید. برای پیشرفت در مسیر معنویت باید متواضع باشید. آگاهی از یکی بودن با کائنات به این معناست که شما میپذیرید از دیگران خاص‌تر و یا جدا نیستید. این مسئله شاید یکی از چالش برانگیزترین آزمون‌های زندگی باشد، چون همه ما به گونه‌ای بزرگ شده ایم که تصور می‌کنیم شخص خاصی هستیم. تواضع و فروتنی آسان به دست نمی‌آید. حداقل در مورد من این گونه نبود. همانقدر که سالهای زیادی را صرف پیشرفت در مسیر معنوی کرده بودم، به همان اندازه هم برای ایجاد وجهی خوب از خودم تلاش کرده بودم. در اعماق وجودم می دانستم که این ادراکات مانع اتصال من به عشق می شود، اما ترک آنها کار آسانی نبود. خوشبختانه کائنات آزمونی را سر راه من قرار داد که برای انجام آن مجبور شدم به دنبال تواضع رفته و نفس را زیر پا بگذارم. اتفاقی که افتاد از این قرار بود. چند وقت پیش یکی از اساتید برجسته رشته‌ام به همراه چند تن از همدوره‌ای ها مراسمی برپا کرده بودند، اما من به آن مراسم دعوت نشده بودم. از اینکه برای شرکت در مراسم دعوت نشده بودم بسیار ناراحت بودم. در حضور دیگران حرفی نمی زدم، اما به خاطر از دست دادن این فرصت ناراحت بودم. از مسئول تبلیغاتم خواستم که بررسی کرده و علت نبود نام مرا در فهرست اسامی پیدا کند. بعد از کمی پرسجو او با من تماس گرفت و گفت گبی خیلی عجیبه. وقتی ازشون پرسیدم چرا تو رو دعوت نکردن، خانوم هایی که مسئول تدارکات بودن به هم نگاهی انداختن و گفتن به نظرشون تو خیلی حق به جانب هستی. من با لحنی تدافعی پاسخ دادم چرا باید همچین فکری بکنن؟ من که هیچ وقت کار اشتباهی انجام ندادم. جواب داد گفتن این انرژی رو ازت دریافت می کردن. من ساعتها به فکر نشستم و درباره این موضوع خوب فکر کردم. اجازه دادم تا خشم و ناامیدی از وجودم عبور کند. شرمسار و سردرگم بودم. نمیدانستم کدام رفتارم باعث شده بود که آنها اینگونه درباره من فکر کنند. بعد از بررسی احساساتم تصمیم گرفتم به دنبال راه حلی معنوی بگردم. از کائنات خواستم تا آزمونم را به من نشان دهد.
عمیقاً فکر کردم و صادقانه فهرستی از رفتارهایم تهیه نمودم. سپس نقش خود را در این شرایط به دقت بررسی کردم. گرچه تصور می کردم که کار اشتباهی انجام ندادم، اما به یاد آوردم که ارتعاشات ما قدرتمندتر از کلام ما هستند. صادقانه اعتراف کردم که خودم را فردی خاص و متفاوت می دیدم و گمان می کردم تافته جدا بافته هستم. اقرار کردم که در رفتارم تواضع و فروتنی نداشتم. متوجه شدم این شرایط آزاردهنده آزمونی فوق‌العاده برای زانو زدن و تسلیم شدن در برابر تواضع بوده است. تسلیم متواضعانه تنها راهی بود که از طریق آن می توانستم تاریکی زندگیم را ببینم. یکی از گفته های آموزگار بزرگم کنت را به خاطر آوردم. ما باید به خاطر تمام شرایط دشوار زندگیمان شکرگزار باشیم، چرا که بدون آنها نمی توانستیم از حضور درد مطلع شویم. من به این احساس ناخوشایند اجازه دادم تا مرا به سمت حقیقت راهنمون شود. این آزمون الهی به من کمک کرد تا متواضع بمانم. از آن پس قادر بودم تا میان تواضع و نفس دنیاییم تعامل برقرار کنم. زمان آن رسیده بود که به طور کامل تسلیم شده و هدفم را بپذیرم. عاشق باشم و عشق را همه جا بگسترانم. بدون تواضع هرگز نمی توانستم معنای یکی بودن با کائنات را درک کنم. اکنون هر روز را وقف تسلیم کرده و خاشعانه در برابر مراقبت کائنات تسلیم می شوم. در نیایش های صبحگاهیم ذهنیت هایی که از خودم دارم و نیز نیازها و توقعاتم را رها می کنم و امورم را به کائنات واگذار می نمایم. این کار مرا به ذات حقیقیم متصل نگه می دارد. گام برداشتن در مسیر تواضع به معنای دوره‌ای از شکوه و جلال نیست. در حقیقت به این معناست که شما شکوه و قدرت واقعی خود، قدرتی که در اتصال شما به عشق نهفته است، را بپذیرید و آن را در آغوش بکشید. برای اینکه ذات خود را به طور حقیقی بپذیرید، باید از تمام داستانها و ظاهرسازی‌هایی که درباره خود انجام داده اید چشم پوشی کنید. این کار چالش برانگیز است، اما مطمئن باشید که حتی لحظه‌ای اتصال هم کفایت می کند. بسیاری از کسانی که آماده پذیرش حقایق ماورایی هستند، از رها کردن دنیا و اتصال به عشق در هراسند. آن احساس حقیقت شما نیست. آن صدای ترس است که سعی دارد همچنان در وجود شما باقی بماند. ایمان شما به ترس باعث می شود تا در برابر اتصال به عشق از خود مقاومت نشان داده و احساس کنید که از عشق کائنات جدا هستید. رهایی از باورهای زندگی دردناک است، اما خوشحالی و آرامش شما در گرو رهایی از همین باورهاست. این کار ما را به نقطه شروع باز می‌گرداند، جایی که ما در برابر عشق از خود مقاومت نشان می‌دهیم. به خاطر داشته باشید که ترس در برابر عشق مقاومت می‌کند، به ویژه زمانی که حضور عشق در زندگی ما پررنگ‌تر می‌شود. از مقاومت خود آگاه شده و همچنان فروتنی پیشه کنید. این تجربه انسانی بخشی از سفر معنوی شماست. بنابراین نمیتوان انتظار داشت که این اتصال الهی همواره در زندگیتان برقرار باشد. هدفتان این باشد که لحظات آگاهی را در کنار هم قرار داده و در نهایت به خاطر آورید که شما روح عشق هستید که تجربه انسانی را رقم میزنید.
اکنون بیایید تا لحظه آگاهی را فرا بخوانیم و بزرگی خود را بپذیریم. برای اینکه به یاد بیاورید هیچ محدودیتی سر راهتان وجود ندارد، این بخش از کتاب دوره‌ای در معجزات را بخوانید. بهره بردن از قدرتی که خداوند به انسان عطا کرده و به همان شکلی که خود از آن بهره میبرد طبیعی است. این که مطابق با خلقت خود رفتار کنیم نشانه کبر و غرور نیست. تکبر آن است که ما قدرتی را که در اختیار داریم نادیده گرفته و به جای اراده او بیخردی را انتخاب کنیم. لطف خدا به شما نامحدود است. هیچ پرسشی نیست که او بی پاسخ گذارد و هیچ مشکلی نیست که با نور سخاوتش حل نکند. سعی کنید هر روز با کائنات در ارتباط باشید. وقت خود را به جای افکار منفی صرف فکر کردن به نتایج مثبت کنید. هرگاه دچار شک و تردید شدید به دعا و مدیتیشن رجوع کنید تا اتصالتان به کائنات عمیق‌تر شود. هرگاه گرفتار مشکل شدید به دنبال راه حل‌های خلاقانه بگردید. انجام مداوم این تمرینات موجب می شود به طور دائم از جانب کائنات حمایت و پشتیبانی شوید. میزان خوشحالی و آرامش شما بازتابی از تمرینات معنویتان خواهد بود. وقف کردن زمان برای زندگی درونی شادی به همراه دارد. با اینکه ممکن است خودتان را فردی خاص و منحصر به فرد تلقی کنید، اما صرفاً می توانید جای اندکی را در ضمیر ناخودآگاهتان برای حقیقت نگه دارید. همین باور کافی است تا شما در مسیر بمانید. گام‌های این فصل را مرور کنیم. تمام تلاش خود را برای کسب آگاهی به کار بگیرید. اتصال را تجربه کنید. برای رسیدن به حقیقت دعا بخوانید و برای تقویت ارتباط خود با کائنات مدیتیشن کندلی را تمرین کنید. یادتان باشد که حقیقت نام شماست. مانترای ساتنام را برای تعهد به ذات حقیقیتان تمرین کنید. در مسیر فروتنی گام بردارید تا بر حقیقت خود متمرکز بمانید. حرفهای دیپاک را به خاطر بسپارید. هر کاری که می توانید برای کسب آگاهی انجام دهید. برای رسیدن به آزادی همواره با کائنات در تماس باشید. در فصل 11 شما این اتصال را با انجام تمرین واگذاری و تسلیم عمیق‌تر خواهد بود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.